هستم مدرس و تولید کننده محصولات چرمی. 9 سال هست که مشغول به این کار هستم و منبع درآمدم از این راه هست. برای تولید محصولات چرمی چند مرحله داره. 1. الگو کشی. 2. برش چرم. 3. سنبه زدن. 4. دوختن. اولین کاری که می‌خوایم انجام بدیم پیاده کردن الگو روی چرم هستش. با خودکار اکریلیک الگویی که داریم رو میندازیم روی چرممون. مرحله بعدی که داریم انجام میدیم برشه که به وسیله کاتر و قیچی میتونیم چرممون رو برش بزنیم به راحتی. برای اینکه دوخته تمیز مرتبی داشته باشیم، چون کارمون کاملا دستدوز هستش، بعد از یه خطکشی به اسم خطکش علامت زن استفاده کنیم که سنبه‌های اینو مرتب و منظم میتونیم روی چرممون بیاد کنیم. برای هلال کارمون از خطکش هلال زن که علامت‌های سنبه بازم مشخص هستش که علامت‌ها شماره بندی شده 2، 3، 4 و 5 داره که اندازه هلالا رو مشخص می‌کنه. میذارم روی کارم و علامت رو میزنم به این شکل. مرحله بعدیمون سنبه زدنه که سنبه هامون به سایزهای مختلف هستش. این سنبه شماره 2 هست که رو سنبه ها عدداش مشخصه. از سنبه 1.5 که برای دوختمون 1.5 مناسب ترینه. به وسیله مشته سنبه‌مون رو روی علامت هایی که زدیم میذاریم دقیقاً عمود و با مشته میذاریم روش. به این شکل که برای هلال از سنبه های تکی استفاده میکنیم، اما برای سرعت بالاتر میتونیم از سنبه های چندتایی استفاده کنیم. سنبه های چندتایی به این شکل هستن، یعنی به جای اینکه یه دونه باشه 5 تا پایه داره که 5 سوراخ رو با هم دیگه یک جا سوراخ میکنه.
زدیم و یراقامون رو نصب کنیم. علامتاش روی الگومون مشخص بوده و روی چرممون پیاده کردیم. الان میخوام دکمه رو نصب کنم که دقیقاً پایه ها اینجا قرار گرفته و با سنبه شماره 2 روی چرمم با مشته میکوبم. این شد علامت پایه های دکمه من. خب برای اینکه فیکس بشه و تکون نخوره یه حالت پل داره که پشتش سوار میکنم و پایه ها رو به سمت بیرون هدایت میکنم. این شد دکمه در کیف من. مرحله بعدی دوختن زمانی که تیکه هامون رو ما به هم دیگه بست کردیم و دوخت زدیم قرار هست یه حالت طرق آلبومی داخل کیفمون قرار بدیم. برای جای مدارک و کارت ملی یه سری از مدارکی که مهم هستش. این قسمت رو ما چسب میزنیم و زمانی که خوش شدش دوباره به همون شکلی که دور تا دور کیف رو سنبه کاری کردیم سنبه ها رو از وسط میزنیم و با نخ و سوزنمون میدوزیم. به این شکل در میاد.